فایبر است نه قابل ریکانیشن صحیح شد ये तो एक लिस्ट जोड़ میکنیم این लिस्ट است student ID است name است classes वगैरह वगैरह صحیح است اینا رو چی میکنم اینی رو کپی میگیرم اینجا پیست میکنم صحیح است fees paid و balance است paid balance است و اینجا من مرش انتخاب میکنم select اینجا رو انتخاب میکنم خب بالاش هم انتخاب میکنم اینجا نوشته میکنم که یک لیست دیتا و دیتا چی میگم برای دیتا میگم که برای ما سوری ادوانس نہیں डेटा वैलिडेशन मेरे बारे में एक लिस्ट दी जोड़ को लिस्ट बारे में जोड़ को sum comma count comma max comma mean comma average नहीं ना बस इस तरह सही था ओके सही को दें जाए नॉर्मली नहीं ये वाला सही था बोला इस नष्टा में करम किसी enter a number select an option सही था select an option इनके option इंतखाब कर हाँ इनके option इंतखाब कर पॉइंट पर अच्छी में करना मसावी sum f قوسواس sum f ची range इनके इंतखाब के बारे में मुकम्मल चिरा फीसा range हाँ برامچی کو این انتخاب کو فیسس نه فیسا کاما کرایتریا این جرا سمعنا ما اینجا خب مساوی f قوسواس this area is equal to sum double quote सही रहेगा ना कामा बियर सो का sum का रहा चेयर sum का दायरे sum का कामा बियर f قوسواس چه شو دایره مساوی شده چی سره مساوی شده count سره یا قوسواس ما چه ہوگا count double quote कामा में बात चेयर count का قوسواس दायरे द count का कामा f सही रकम जी count सही خب بس اسم من کردن کدا ایریا مساوی شده چی سره مساوی شده max سره double quote कामा मतलब ये चेक max करता चेक max करता दर तो ये max कर कामा f چه شو f دا ایریا مساوی شده چی سره مساوی شده مین سره صحیح ہے نا double quote कामा मतलब مین का چه दर तो مین का और कच्चे दिन चेक में 0 है कि मतलब चेक अच्छा कामा 0 قوسبند yes صحیح است آرچ که واس کرده پس خلاص سکون علی اینجا میگم که برام چیکو count CUNT این چی است اما میگم sum max on کارنامه mean on کارنامه sum کارنامه نه داخل غلطی نیست این نامش است این درست که اینجا باید این سیشه یعنی خب آسان کارم است اونجا ما چیز انداختیم سپیس من اینجا سپیس بار تو کار میره پس کانال نیست D if this one is equal to count was what chico ile report mechanisms yak qisam ko ta data validation list of sum hero sum comma count comma max comma mean no problem is chalo problem is نقاش كلها مكانيات اینجا برای ما باید چی شود اینجا باید تاوز پنج شود خب یک اینی دو
से 4 5 هنا شطها إن شيء سام إن قميشة ماكسش بلانتالين في سنة دين سيدستا ميني و count شاشنا فرستا ومين وشكلين نيست إن ميل copy بي copy select all انت بيا copy بي إن جب paste شكو control Z إن جب paste شكو paste enter को إن جب paste شكو paste enter सही शो आमा इक्वलेशन फीचर्स ने इन जब बजाय डबल डी चिको बजाय डबल डी ची लबी ई डबल डॉट ई यानी ई रमा इंतखाब करें सही था मैं इधर कॉपी में करना कॉपी इन जब पेस्ट इन जब पेस्ट इन जब पेस्ट सही शो एंटर خلاص سايكو ده بيد كوتشاكترين بيد شيء است سايكو سايكو سام النقطة في كل في سام مش هنقطع البيد شلا ده بالانس بيا ده بالانس اف دبل ار اف نو شاكو سايستا اف دبل دوت اف سايستا إذا كوبي بيه كوبي إذا بيا باكشكو بيست بيست صحیح شد یعنی مستقیم اینا کار می‌کنی سعی کن نفر هفتم من نوشته میکنم خالد صحیح است فیش نوشته میکنم 1000 صحیح است کلاس مثلا اکسل صحیح است فیش مثلا من نوشته میکنم 20000 یا مثلا من نوشته میکنم 50000 کار برام معلوم شد صحیح است 50000 برای من داده چند 40000 دادنی 40000 داد 10000 پشمان نی اتوماتیک که 10000 پشمان بازم چی میشه اتوماتیک سیکو کاونت افناف نفر شده ماکس دنیو قصد صحیح است و اینجا میلش میکنه است دیگه این چک فانکشن است سر از کار نمی‌کنه مثلا صحیح است سر از کار میاد دیگه یک دانه اینترنت فانکشن برداریم سبب باز پاورپوینت شروع میکنیم خب سبب پاورپوینت شروع میکنیم از خاطر من امروز یک اینترنت چیزا بردارم میگم اینترنت project internet development صحیح است یک internet project clear است دور بند کردم ون بند شروع است PC چی مانا PC number personal computer enter date the بدون تاریخ enter sorry date and time صحیح ده enter time exact time واه چی میگی تو چپ سر دارید چی هست exact time see charges per hour صحیح ده charges per hour دیگه total hours total minutes بازین چی میه charges چند باید بتا آرناش نگه خزوی خواه سعی خواه اینجا مثلا ما میره انتخاب میکنم اینجا کلارم داده میشه فهمید یعنی خزوی پار نشون چی میگم خواه الان مثلا ما میره انتخاب میکنم قسمی ما میره مثلا اینجا پیش ما پیس نمبر 1 2 3 4 5 6 7 8 مقدار پیسز است چقدر پیس گذاشتنه مثلا پیش ما چند تا کامپیوتر یا اینترنت کافه دارم صحیح است نام جلوی ما اینجا میگم insert a row صحیح است این انتخاب کو انتر صحیح است اینجا برام بیا مرج کو برام خان یا خان انترنت کافه چی میگم انترنت کافه صحیح است و اینا مثلا میم اینا مثلا اسم میگیرم و bold and white color صحیح است صحیح شد اینا مثلا میم خب اینجا تایم یک نفر انتر میشه 1 بجه صحیح است وقتی که اگزیکت میشه پیش 2 3 دقیقه صحیح است 2 3 دقیقه اگزیکت میشه اینا چقدر چارج پر هاور چقدر میگیری مثلا ما 150 رو میگیرم صحیح است چند با 150
کنترل دی صحیح است 150 هست توتال او تیری چقدر شد ها اینا مثلا من میگم توتال هاور چند ساعت میامه چند ساعت میشه میامه یک بجه که بعد 2 بجه داره یک و نیم ساعت میشه نه بس من میگم قوسواز مشتم میکنم هاور h o چه باش اور قوسواز چی است exact time قوسبند minus hour قوسواز کدام time enter time صحیح است enter time قوسبند yes یک ساعت میشه نه یک ساعت میشه این کاش کنم صحیح اینا minutes پیدا کنم مساوی قوسواز minute minutes قوسواز exact time قوسواز was minus قوسواز minute قوسواز اینجا می این انتخاب می‌کنی قوسبند enter to yes صحیح شد 130 دقیقه صحیح است اینا چارج چند باید بگیریم از پیشش مساوی چی اینی ساعت ضرب چی اینی پیسه جمع شود باید امرش چی اینی چی اینی سکو minutes تقسیم چند تقسیم 60 ضرب چی ضرب اینی چیز 75 صحیح است بوده اصلا که 100 چند دقیقه 60 صحیح است دیگه سکو اینا باز خلاص دیگه اینا فقط این چی کردن دا اینترنت کافه میشنن یک نفر من 4 بجه صحیح است نه 4 بجه من میخوام برای 4 و 15 دقیقه چند ساعت میشه 0 ساعت 15 دقیقه شد یک ساعت نه تنها 15 دقیقه شد دیگه ببینید 12 نیم رو باید بده صحیح است اگه مثلا یک نفر من 1 بجه یگان تا اندی ولای ما شما میره میشه در کافه فهمید یعنی 6 بجه برای فهمیدی 6 بجه برای وقت سک 5 ساعت شد باز میبینیم میت 250 صحیح است 2 نیم ساعت اصلا 5 ساعت شد صحیح شد دیگه این چی نت کافه کلیئر شد دیگه این میره استاپ میکنه مرتب خدا کنه فهمیده باشه ها این پاکستان کار نمیده